سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. من تو این ویدیو چند تا از سوالهای پرتکرار شما عزیزان رو جواب میدم. شما مامان بابایی که بچه‌های زیر 8-9 سال دارید، این ویدیو برای شماست. با من همراه باشید. چرا فرزندم اعتماد به نفس نداره؟ خب، اول با هم ببینیم کلمه اعتماد به نفس اصلا یعنی چی؟ یه کلمه عربی معادل فارسیش میشه من میتونم، من باور دارم، من به خودم اعتماد دارم که میتونم رانندگی بکنم، خوب حرف بزنم، دست خطم خوبه، نقاشیم خوبه، آشپزیم خوبه یا متوسطه یا عالیه. پس این من میتونم ها میشه اعتماد به نفس. و سوال شما این بوده که چرا بچه‌های ما اعتماد به نفس ندارن؟ پس میخوام الان چند موردی رو بگم که رفتارهای من و شما پدر و مادر باعث میشه اعتماد به نفس در بچه‌ها شکل نگیره. چون بیس اعتماد به نفس تو خونه ما ساخته میشه، در کودکی برای بچه‌هامون پایه‌گذاری میشه. مهمترین علت اینه که ما اجازه خطا و اشتباه به بچه‌هامون نمیدیم. خودمون یا جزو والدین پرفکشنیست یا ایدئالگرا هستیم یا سختگیریم یا به هر علتی ترس از خطا و اشتباه داریم و این رو به بچه‌هامون هم انتقال میدیم. یا اگر ترس از خطا نداریم، اشتباه کردن رو نمیپذیریم. هنوز انگار برای ما جا نیفتاده که بچه‌ها آزمون و خطا میکنن تا یاد بگیرن. پس وقتی بچه‌ها اشتباه میکنن یا با اونها برخورد تند و تیزی داریم، نمیتونیم ملایم و مهربون باشیم یا اینکه اصلا نمیتونیم اشتباه‌های کوچولوی اونها رو ندیده بگیریم. کلمه‌ای داریم تو تربیت به اسم تغافل. معادل فارسیش میشه آگاهانه ندیدن و نشنیدن و پیام ندادن راجع به اون رفتار اشتباه کوچولو. ما نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. پس یکی از علت‌هایی که اعتماد به نفس تو بچه‌ها شکل نمیگیره اینه که من و شما حتما موقعی که بچه‌هامون خطاهای کوچولو دارن راجبش کامنت میدیم و حتما اون رفتار رو میبینیم. مورد بعدی اینه که کلمات تشویقی برای تلاش بچه‌ها نمیگیم. اگر هم کلمه تشویقی میگیم برای موفقیت هاشون میگیم، برای نتیجه میگیم. تلاش بچه برای ما مهم نیست. اگر تلاش برامون مهم باشه، یکی دیگه از دلایلی میشه که اعتماد به نفس در بچه ها شکل میگیره. و یه مورد دیگه، ما فرصت هایی رو برای استقلال بچه ها ایجاد نمی کنیم. یعنی کافیه کارهای کوچولویی طی روز انجام بدیم، مثل اینکه مسئولیت‌هایی رو به عهده بچه‌های 2-3 ساله به بالا بگذاریم. مثلا ما می‌خوایم کیک سیب درست بکنیم، تا تو یه دونه سیب رو بشوری، منم آرد و مواد کیک رو میارم. تا تو بشقابا رو بچینی، منم غذا رو آماده کردم. ولی معمولا ما این کارها رو نمی‌کنیم به دلایل مختلف که معمولا دلیل اصلیش هم این هستش که خب بچه‌ها نمیتونن به خوبی ما بزرگا انجام بدن و ما حوصله اون شلوغ بازی‌های بچه‌ها رو یا اینکه کامل انجام نمیدن رو نداریم. من پیشنهاد میکنم ویدیویی که لینکش این بالا گذاشته شده رو حتما ببینید. اونجا کلی راهکار برای داشتن اعتماد به نفس فرزندان گفتم. چرا بعضی از بچه‌ها پدر مادرها یا اطرافیانشون رو میزنن؟ دلایل مختلفی داره. اگر سوال شما برای بچه‌های زیر 3 سال هست، 3 تا دلیل اصلی داره. مهمترینش اینه که و اولیش اینه که بچه‌ها هنوز هیجاناتشون رو نمیتونن مدیریت بکنن. یکی این که اصلا آگاه نیستن، نمیشناسن، نمیدونه که عصبانیم، ناراحتم، ناامیدم، اصلا این احساسها رو نمیشناسه. و بعد این که میگیم نمیتونه مدیریت بکنه، یعنی این که نمیتونه اونو توضیح بده، نمیتونه به من و شما بگه الان عصبانیم که به من کیک ندادی، الان ناامید شدم که اون دوستم اسباب بازیمو گرفت و رفت. نمیتونه اینها رو در قالب جمله یا توضیح بده به ما. پس نمیتونه هیجاناتش رو به صورت منطقی حسشون بکنه، درکشون بکنه و اونها رو انتقال بده. دلیل دوم اینه که قدرت کلام رو خیلی از بچه‌ها زیر 3 سالگی هنوز ندارن. یعنی تعداد دایره لغاتشون انقدری نیست که بتونن اون رو به شکل جمله در بیارن و اون احساس رو به ما انتقال بدن. و دلیل سوم هم این هستش که تقلید میکنن از رفتارهای بزرگترها. شاید من و شما پدر مادر تو عصبانیت یک کوچولو ولی زدیم پشت دستش، شاید با شوخی هلش دادیم، کشیدیمش،
شاید برادر یا خواهر بزرگترش این رفتارها رو کردن، یا اگر بچه مهد کودک میره از 2.5-3 سالگی توی مهد کودک این رفتار رو دیده، توی پارک، مهمونی، توی گوشی یا لپتاپ یا تلویزیون توسط یه انیمیشن چیزی این رفتارها رو دیده، پس داره تقلید میکنه این رفتارها رو. خب اینا علتهایی بود که بچه ها میزنن زیر 3 سالگی. و اما راهکارها چیه؟ بهترین راهکار بی‌توجهیه، مخصوصا اگه روزهای اول هست که داره بچه شما این کار رو انجام میده و شما دارید این ویدیو رو میبینید. اگر مدتی ازش گذشته، بهتره که ما توجهمون رو ببریم به سمت رفتارهای مثبت و به رفتارهای منفی بچه کمتر توجه بکنیم. و یکی دیگه از بهترین کارها آموزش ابراز احساسه. پس بهتره که به بچه‌مون بگیم موقع عصبانیت تو باید صحبت بکنی، باید حرف بزنی، یا نباید از دستات استفاده بکنی، دستای ما برای زدن نیست. پس ابراز احساس رو به بچه‌مون آموزش میدیم. بهترین حالتش هم توی بازی هست به بچه‌ها. تا حدود 7-8 سالگی با بازی و قصه به بچه‌ها آموزش‌های اصلی رو میدیم. پیشنهاد میکنم ویدیویی که لینکش گذاشته شده این بالا رو حتما ببینید. اونجا در مورد تمام رفتارهای منفی بچه‌ها صحبت میکنم و راهکار میدم خدمتتون. فرزند من نمیتونه دوست پیدا کنه. خب من و شما میدونیم که دوستیابی یک مهارته، یه اسکیله، یعنی ما توی محیط اون رو یاد میگیریم، با خودمون نمیاریم، ژنتیکی نیستش. البته اینکه بعضی از آدما برونگرا دنیا میان، بعضیا درونگرا دنیا میان، میتونه توی آموزش و یادگیری این مهارت تأثیر داشته باشه. ولی نکته‌ای که اینجا میخوام بگم اینه که اگه بچه ما از هولوش 3 سالگی مهد کودک میره، حتما میتونه این مهارت رو تا 5-6 سالگی یاد بگیره. اگر بچه شما رفته و هنوز این مهارت رو یاد نگرفته، باید بهش آموزش بدیم. چطوری؟ با بازی و قصه اولین راهش هست. بعد اینکه بچه‌مون رو تو محیط‌های هنری، آموزشی، ورزشی متعدد قرار بدیم، نه خیلی زیاد که خسته کننده بشه. آموزش به بچه‌هام عرض کردم که با بازی، یعنی رول پلی. پس میایم با بچه مثلا 3 ساله یا 5 سالمون بازی میکنیم که من توی پارک هستم و تو میخوای بیای با من دوست بشی، چیکار باید بکنی؟ بعد توی آموزش بهش میگیم که خب شروع یه دیالوگ یا گفتگو با سلامه، با لبخنده، تو یه قدم به سمت اون دوستت میتونی پیش بری، میتونی بهش پیشنهاد بدی که بیا وسایلمون رو با هم دیگه شیر بکنیم، میتونی ازش یه سوالی بپرسی. و یه قسمت دیگه از آموزش ها بایدها و نبایدهای ارتباط برقرار کردن یا دوستیابی هست. مثل اینکه به بچه‌مون یاد بدیم که خب تو باید نوبت رو تو صحبت کردن رعایت کنی، وسط حرف نپری، به چشمای دوستت نگاه بکنی، وسایلت رو بهتره با هم دیگه مثلا شیر بکنید. وقتی این آموزش ها رو به فرزندمون بدیم، اون کم کم این مهارت رو یاد میگیره و انجامش میده. یکی از کارها همی هستش که خودمون الگوی خوبی باشیم. چقدر بچه ما میبینه که من پدر یا مادر با دوست هام چه ارتباط دوستانه ای دارم، موقع عصبانیت چطوری رفتار میکنم، اصلا چقدر دنبال دوست پیدا کردن هستم. و یه موضوعی که تو بک‌گراند بچه ها هست در دوستیابی خیلی اثر داره، اینه که پیامی که در مورد دوست توی خونه داده میشه چیه توسط من و شما. آیا ما همیشه میگیم که ما خودمون بهترین دوست هستیم برای تو، همه چی رو به ما بگو. دوست ها به آدم کمکی نمیکنن، حتی میتونن مشکل درست بکنن. یا اینکه نه، ما نگاهمون به دوست بیرون از خونه یه نگاه قشنگه، یه نگاه زیباست، یه نیازه. این هم خیلی مهم هست که بچه ما توی خونه از من و شما چی شنیده. بهترین سن گرفتن پوشک کی هست؟ برای ما شرقی ها که یه تربیت تقریبا سختگیرانه داریم، بازه سنی 2 تا 3 سالگی پیشنهاد میشه. ولی اینو میدونیم که تو کشورهای غربی تا 4.5-5 سالگی هم این بازه سنی گفته شده. تکست های علمیشون هم هست، در تجربه هم شما دیدین، من هم دیدم که دوستان اونجا خیلی به این بازه سنی 2 تا 3 سالگی تعهدی ندارن. و اما 1-2 تا توضیح داره. یکی این که باید بچه ما 2-3 تا نشونه داشته باشه تا بریم به عنوان مثلا یه ایرانی یا یه آدمی که آموزش های شرقی رو دیده، میخوایم در بازه سنی 2 تا 3 سالگی پوشک بچه‌مون رو بگیریم. مهمترین نشونه اینه که ما احساس بکنیم که بچه‌مون سیگنال های عصبی از مثانه یا دستگاه دفع مدفوعش داره حس میکنه و اون رو قشنگ متوجه میشیم. بچه از هولوش 2 سالگی به بعد
وقتی که داره اون کار رو انجام میده یه لحظه استاپ میکنه، نگاه به اطرافیان میکنه، اگر وایساده میشینه، یعنی علائمی داره که متوجه میشه که دستگاه دفع داره کار انجام میده یا مثانه داره ادرار میکنه. اگر این علامت رو بچه شما داره، یه علامتی هست که نشون میده آماده هست. نشونه بعدی اینه که پوشک بچه حتی الامکان شب تا صبح خشک بمونه یا خیلی خیس نباشه. این هم نشون میده مثانه آمادگی داره برای این ترین کردن. سومین علامتی که نشون میده بچه ما آماده هست اینه که بچه ما حرف شنوی داره، دستورات رو فالو میکنه، دستورات رو دنبال میکنه. این علامت خیلی مهم هستش. و اما اگر زود یا دیر این کار رو انجام بدیم چی میشه؟ این آموزش دادن و گرفتن پوشک از بچه. اگر زود باشه ما داریم بهش اضطراب وارد میکنیم، احتمال داره استرس بگیره، احتمال داره فشار روحی رو تحمل بکنه. بچه ها اگر زود این کار انجام بشه اکسیدنتشون زیاده، به طور تصادفی شورتشون رو زیاد خیس میکنن تا زمانی که یاد بگیرن. و اگر این تکرار بشه ما داریم به بچه‌مون ناخودآگاه این پیامو میدیم که تو توانمند نیستی. پس برمیگرده به همون موضوع اعتماد به نفسه و میتونه اعتماد به نفس بچه رو بیاره پایین، احساس کنه که من توی زمینه‌ای خوب نیستم، کافی نیستم. به هر حال وقتی تکرار بشه این تصادفی ها، مادر یه جای خسته میشه، یه جای عصبانی میشه و یه پیامی میده که احتمال داره که آسیب بزنه. و اگر دیر این کار رو انجام بدیم، یعنی از اون چیزی که تکست‌های علمی میگن و یه چیز بیشتر از 3 سالگی اگر باشه، اولین اتفاقی که میفته اینه که بچه‌های ما چون وابسته میشن به اون پوشک درشون ترس و مقاومت ایجاد میشه. پس دیگه بعد از 3 سالگی کار سخت میشه و بچه سیگنال‌های عصبی رو میگیره از مثانه و دستگاه تناسلیش و متوجه میشه که پوشک خیسه یا کثیفه. پس میره مقاومت میکنه، نگه میداره ادرار و مدفوع رو و میتونه مشکلات جسمی هم براش پیش بیاره، مثل یبوست‌های مداوم یا مثل عفونت‌های ادراری. و یه مشکل دیگه ای که میتونه ایجاد بکنه مشکلات اجتماعیه. اگر ما توی شهر یا کشوری زندگی میکنیم که بچه‌ها هولوش 2.5-3 سالگی دیگه پوشک ندارن و خودشون میرن توالت میکنن، بچه ما متفاوته، تو 4 سالگی 5 سالگی پوشک داره و احتمال داره که توی محیط تمسخر بشه، احتمال داره بچه‌ها باهاش شوخی بکنن. در صورتی میتونیم این کارو بکنیم و خیلی مهم نیستش که ما ببینیم تو کشوری داریم زندگی میکنیم که خب چند تا از بچه‌های کلاس هم در 4 سالگی پوشک دارن. اینجا موردی نداره. به جایی که هستیم توجه بکنید. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که من مطمئنم به شما کمک میکنه برای اینکه بهترین روش تربیتی رو به کار بگیرید و مطمئنم که با استفاده از این روش‌های تربیتی تنش و چالش تو خونه شما تموم میشه.